سلام خدمت شما همه عزیزان. به کافه بیو خوش اومدید. امروز قصد داریم به زندگی یکی از عارفان بزرگ تاریخ اسلام، عین‌القضات همدانی بپردازیم. شخصیتی که زندگیش پر از چالش، اندیشه و عشق به حقیقت بود. بیایید با هم سفری به دل تاریخ داشته باشیم و با این عارف بزرگ آشنا بشیم. عبدالله ابن محمد معروف عین‌القضات همدانی در سال 492 هجری قمری یعنی حدود 950 سال پیش در همدان به دنیا آمد. او از یک خانواده مذهبی و روشنفکر بود و به خاطر علاقه و سعی تلاشش در امر تحصیل تونست خیلی زود به یک حکیم، نویسنده، شاعر، مفسر قرآن، محدث و فقیه تبدیل بشه. او به زبانهای فارسی، عربی و فارسی میانه آشنایی داشت و در این حال در عرفان و تصوف در بالاترین جایگاه قرار داشت. او را از شاگردان عمر خیام و احمد غزالی می‌دونند. شاید نکته جالبی که در مورد عین‌القضات وجود داره اینه که او بیشتر به خاطر جسارت و انتقاداتش به حکومت وقت شناخته میشه، در حالی که در باطن او یک عارف واقعی بوده و زندگیش رو وقف جستجوی حقیقت کرده. این دو جنبه از شخصیت او در کنار هم تصویری کاملتر از او به ما میده و من امیدوارم بتونم در این زمان کوتاه برداشت درستی از این دانشمند بزرگ در ذهن شما ایجاد کنم. دوستان عزیز، در صورتی که از بیوگرافی مشاهیر جهان خوشتون میاد، برای حمایت از کانال ما لطفاً ویدیو رو لایک کنید و کانال رو دنبال بفرمایید تا ویدیوهای جدید رو از دست ندید. گفته میشه سبب اصلی اختلاف او با حکومت ترکان سلجوقی این بوده که قاضی همدانی یک ایرانی میهن پرست بود. در زمان او زادگاهش پایتخت سلجوقیان بود و او اونا رو غاصبان حکومت میدونست. حکومت ترکان تازه از راه رسیده که از طرف دارالخلافه بغداد حمایت میشدند برای او در حکم بیگانگان بودند. عین‌القضات همدانی در ابراز میهن‌دوستی و عشق به زادگاهش مطالبی بس زیبا در یکی از کتابهاش هنگامی که در بغداد زندانی بود آورده. ای کاش میدانستم که چشمانم بار دیگر دو قله شکوهمند الوند همدان را خواهد دید. ای همدان، باران از میان شهرها تو را زنده دارد و ای اقلیم ماهوشان از میان دشتها تو را سیراب گرداند. چگونه برادرانم را فراموش کنم و برای وطنم ننالم، در حالی که رسول خدا فرمود حب الوطن من الایمان. همونطور که گفته شد، عین‌القضات تنها یک عالم نبود، او یک عارف بزرگ هم بود. در آثارش به موضوعاتی چون حقیقت، عشق و عرفان توجه ویژه‌ای داشته و به خوبی تونسته روح عرفان رو در کلامش بگنجونه. از معروف‌ترین آثار او میتونیم به تذکرةالهم و کشف المحجوب اشاره کنیم که هر دو منبع ارزشمند برای مطالعه امور عرفانی و فقهی به شمار میرن. عین‌القضات با مفاهیمی همچون هماهنگی روح و جسم و تأثیر عشق بر روی زندگی انسانی در آثارش پرداخته. او به ما یادآوری میکنه که عشق کلید گشایش درگ‌های روح ماست. اما وجه بارز نظریات عین‌القضات و قوام باورهای عرفانیش موضوع عشقه. عین‌القضات هرچرا در ساحت و حوزه عشق باشه مثبت و محمود میدونه و هر آنچه از این دایره بیرون باشه منفی و مذموم. او اساساً رسیدن به خدا بدون سوار شدن بر مرکب عشق رو بسیار دشوار دونسته و عاشق شدن رو برای وصول الله فرض میدونه. ای عزیز، به خدا رسیدن فرض است و لابد هرچی به واسطه آن به خدا رسند فرض باشد به نزدیک طالبان. عشق بنده رو به خدا رساند، پس عشق از بهر این معنی فرض راه آمد. در همین نظام فکریه که عشق مجازی نیز اهمیت و تقدس پیدا میکنه. وی به پیروی از استادش احمد غزالی زیبارویان رو مظهر جمال الهی میدونه. جانم فدای کسی باد که پرستنده شاهد مجازی باشد که پرستنده شاهد حقیقی خود نادر است. عین‌القضات به محوریت عشق مجازی در سیر و سلوک برای رسیدن به عشق حقیقی توجه ویژه‌ای داره و به قاعده المجاز قنطرة الحقیقه پایبنده. دریغا عشق فرض راه است همه کس را. اگر عشق خالق نداری، باری عشق مخلوق مهیا کن تا قدر این کلمات تو را حاصل شود.
اما مطابق معمول روزگار این دانشمند فرهیخته نیز مورد مخالفت و عناد دینفروشان و عوام قرار گرفت. ذبیح الله صفا علت اون رو از چند جهت می‌دونسته. نخست اینکه جایگاه بزرگ او برای گروهی تازه به دوران رسیده و پرمدعا قابل تحمل نبود. عین‌القضات بر اثر حسن بیان و نفوذ کلام خود مریدان بسیاری در میان بزرگان و گروه کثیری از مردم یافته بود که بر مقالات او شیفته شده بودند. تا اینکه به سعایت بدگویان ابوالقاسم قوام‌الدین درگزینی وزیر سلجوقیان به فکر اون افتاد تا او را از سر راه برداره. ابتدا نوشته‌های او را مورد بررسی دقیق قرار دادند و برخی نکات از کتاب تمهیدات را به عنوان الحاد و کفر در دادگاه مطرح نمودند. مورد دوم اینکه عین‌القضات همدانی روش حسین بن منصور حلاج را داشته و در گفتن اون چه می‌دانسته بی‌پروایی می‌کرده. او اعتقاد داشت آنچه حق است باید گفت و نباید کوتاهی کرد. و البته جسارت‌ها و انتقادات وی به حکومت وقت نیز مزید علت شد و منجر به این گردید که قوام‌الدین مجلسی ترتیب داد و از جماعتی عالمان حکم قتل عین‌القضات را گرفت و سپس دستور داد تا او را به بغداد برند و در آنجا به زندان افکنند. در بغداد مشابه همدان به مرگ محکوم گردید. قاضی را به همدان عهدت دادند تا حکم در زادگاهش اجرا بشه. عین‌القضات در سن 33 سالگی در مدرسه‌ای که در همدان به تربیت و ارشاد مریدان و وعظ می‌پرداخت به دار کشیده شد. او به دلیل سخنان و اعتقادات مخالف شرعش به قتل رسید، اما عرفان پژوهان علت قتلش رو سخن گفتن از روی مستی الهی و افشای سر می‌دونند. این بخش از زندگی او نشون میده که حقیقت و آزادی بیان همیشه هزینه برداره. اما یادمون نره که تاریخ را همواره افرادی بزرگ زیبا کردند که جونشون را برای عقایدشون فدا کردند. عین‌القضات همدانی به عنوان یک عارف بزرگ و یک شخصیت تاثیرگذار نه تنها بر عرفان اسلامی تاثیر گذاشته، بلکه آثارش نسل‌های بعدی را هم تحت تاثیر قرار داده و حتی شاعرای بزرگی مثل مولوی و حافظ هم از آموزه‌های او الهام گرفتند. خب دوستان، این بود ماجرای زندگی عین‌القضات همدانی. اگه از زندگی نامه بزرگان عرفان خوشتون میاد، توصیه میکنم ویدیوهای مربوط به عمر خیام و عطار نیشابوری رو هم مشاهده بفرمایید. نظرات و پیشنهاداتتون رو در کامنت ها با ما در میون بذارید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدارتون.